بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و گرامی در هر کجایی که هستید و در این لحظات دارید تصاویر ما را به صورت مستقیم و زنده مشاهده میکنید، خدمت تک تک شما سروران و عزیزان عرض سلام و ادب و خسته نباشید دارم. امیدوارم که از نعمات بیکران الهی بهره‌مند بوده باشید. با برنامه دیگر از سری برنامه‌های بازسازی اندیشه بار دیگر مهمان شما عزیزان هستیم. با اجازه شما خدمت جناب استاد عبدالرحمن فاتح نیز عرض سلام و ادب دارم. جناب استاد خوش آمدین به برنامه. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بنده هم به خدمت شما و تمام بینندگان عزیز و گرامی در هر گوشه از دنیا که هستند عرض سلام و ادب دارم و در خدمت شما استاد گرامی هستم. تشکر جناب استاد. خوب بینندگان عزیز و گرامی، بحثمان پیرامون دین شناسی همچنان ادامه دارد و در برنامه گذشته بحثمان در ارتباط به تحریف تورات بود. جناب استاد عبدالرحمن فاتح البته ابتدا به تعریف از تحریف پرداختند، چون ما از انواع تحریف در کتاب مقدس یا در تورات صحبت میکنیم، البته تحریف ترتیبی و تحریف معنوی و همچنین تحریف لفظی. و وقتی به تحریف تورات وارد شدیم ناگزیر باید سر میزدیم یا به بررسی تاریخ تورات می پرداختیم که در برنامه گذشته البته به صورت مفصل تاریخ تورات به بررسی گرفته شد و همچنین به صورت کلی به مثالهای از وقوع تحریف در تورات اشاره شد که در این برنامه انشاءالله ما به صورت مفصل پیرامون این تحریفات یا این مثالهایی که از تحریف در تورات واقع شده صحبت میکنیم. و اما ما در بحث بررسی تاریخ تورات چند نتیجه گرفتیم، البته پس از بررسی کلی که ما میخوام در آغاز برنامه بار دیگر به عنوان تذکر و یاددهانی به آن اشاره کنم. البته گفتیم پس از بیان تاریخی تورات به نتایج آتی دست پیدا میکنیم. یک، توراتی که به موسی نازل شده و او این تورات را تدوین کرده و بعد از موسی علیه السلام یوشع نیز آن را تدوین کرده مفقود است و یا قبل از عهد سلیمان و یا هم متصلا بعد از عهد سلیمان علیه السلام. و دو، یهود گمان میکنند که آنها تورات را در عهد ملک یوشیا پیدا کردند و این ادعا البته نیاز به مدارک و دلایل زیاده داره. سه، مفقود شدن تورات به علت تخریب بیت المقدس و این همان توراتی است که یهود ادعا کردند که آن را در زمان ملک یوشیا دوباره پیدا کردند. چهار، یهود ادعا میکنند که عزرا تورات را به ایشان برگردانده است که البته در ارتباط به این موضوع در برنامه گذشته مفصل صحبت شد و طبق ادعای
خود یهودی‌ها تورات ازرا تورات را دوباره نوشته و اگر این ادعای یهود را فرضاً بپذیریم، تورات پس ساخته و پرداخته دست بشر است و ازرا تورات را به دروغ به الله جل جلاله نسبت داده و بر اساس باور البته یهود و نصارا و مسلمانان تورات 2 بار نازل نشده بلکه 1 بار نازل شده و اون 1 بار هم به موسی علیه السلام. 5 سرنوشت نسخه دست نوشت ازرا هم نامعلوم است و بعد از گذشت 2 قرن این نسخه توسط 70 و چند نفر نوشته شد و گفته نشده که از کدام نسخه ترجمه شده و اگر گفته شود که کهنه ها آن را حفظ کرده بودند و از زبان آنان دوباره نوشته شده، این امر خیلی دور و بعید و عاری از حقیقت است، زیرا یهود کتابشان را حفظ نمی کنند و هیچ یک از آنان نیز چونین ادعای نکردند. 6 نسخه عبری که وابسته به نص ماسوری می باشد تفاوت با کتابی که از آن ترجمه شده است ندارد و روش نوشتاری آن مخالف با زبان اصلی که در عهد قدیم نوشته شده بود می باشد. از این رو صحت آن مرتبط با وجود متن اصلی است که موافق زبان قدیم است تا اینکه با آن مطابقت داده شود و در غیر آن اصل و بنیاد نخواهد داشت که گواه بر صحت و درست بودن آن باشد. پس در این صورت مانند نسخه یونانی است. 6 متن یونانی و عبری تورات و عهد قدیم از یک منبع گرفته نشده بلکه به 2 منبع مختلف برمیگردد و این امر از اختلاف اسفار که انشاءالله در این برنامه به آن خواهیم پرداخت به خوبی پیدا، چنان که نسخه یونانی تورات حاوی 46 صفر و نسخه عبری یا ماسوری دارای 39 صفر است و اختلاف زیاد دیگر نیز وجود دارد که دال بر اختلاف منبع و مصدر است. پس در نتیجه بدون هیچ تردید معلوم میشه که کتاب عهد قدیم هیچ سند تاریخی که دال بر تسلسل نقل آن داشته باشه و تسلسل نقل کتاب ثابت کنه نداره و این کتاب طی زمانهای متعدد مفقود شده و از اصل عبری آن در نزد یهود هیچ خبر نیست. خب بیننده های عزیز و گرامی، این خلاصه نتیجه بررسی تاریخ تورات بود که در برنامه گذشته هم به آن اشاره شد و حالا در این برنامه به مثال های از وقوع تحریف در تورات اشاره میکنیم که البته در برنامه گذشته در ارتباط به اختلاف در تعداد اسفار جناب استاد عبدالرحمن فاتح اشارات داشتن و در این برنامه انشاءالله به بیان اختلاف در میان نسخه های تدوین شده و تناقضات موجود در بین اسفار و در معلومات وارده و همچنین زیادات و اضافاتی که در تورات صورت گرفته اشاره میکنیم و در صورت که اگر وقت یاری کرد انشالله به صفاتی که در تورات تحریف شده به الله نسبت داده شده نیز اشاره خواهیم کرد. جناب استاد عبدالرحمن فاتح برمیگردیم خدمت شما و فکر کنم که اگر یک بار دیگر به اختلاف در تعداد اسفار که البته از مثالهای وقوع تعریف در تورات اشاره بکنیم خالی از فایده نخواهد بود. جناب استاد، همچنان که ما گفتیم خود کتاب مقدس حاوی 2 بخش است. یک بخش عهد قدیم هست، یک بخش عهد جدید هست. عهد قدیم که ما فعلا در یعنی میخوایم در موردش صحبت بکنیم و پیرامونش صحبت ها کردیم البته قبلا هم. باز این حاوی اسفار هست که 5 صفر اولش به آن تورات اطلاق میشه و بقیه ملحقات تورات هست. بله. بقیه ملحقات تورات هست که مجموعاً به اینها میگن عهد قدیم. مجموعاً میگن عهد قدیم. در اسفاری که وجود داره نظر به نسخه هایی که از تورات تا حالا ارائه شده البته آنچه که ما از نسخه ها میگیم ممکن نسخه های دیگه هم وجود داشته باشه که ما از آن اطلاع نداریم. بله. و شما میدانید که هم در مورد اناجیل که انشاءالله بعداً صحبت خواهیم کرد صدها اناجیل وجود داشته و که بعداً بر 4 تا حالا فعلا اتفاق دارن.
تورات هم از این قاعده مستثنا نیست. بله. تورات هم بارها دست خورده و مورد دستبرد دیگران قرار گرفته. آنچه که ما در موردش اطلاع داریم این است که تورات 3 نسخه اساسی و مهم داره. بله. و در میان این نسخه ها تفاوت هایی وجود داره. مثلا اگر خواسته باشیم از باب اسفار داخل بشیم، اسفار یا ابوابی که حالا هر کدام اینها داره، با عنوان مثال اگر از عبرانی شروع بکنیم، عبرانی، نسخه عبرانی که به هر حال در نزد یهودی ها و همچنین در نزد پروتستان ها از طایفه نصرانی ها قابل اهمیت هست و ارزش برای آنها داره و قابل ارزش، میگن که دارای 39 صفر هست. 39 صفر. دارای 39 صفر. نسخه عبرانی بله. در برابر این نسخه یونانی هست که نسخه یونانی در نزد کاتولیک ها و ارتدوکس ها که 2 از فرق مشهور نصارا هستند و نصرانی ها هستند که ما بعداً به شرح حال اینها هم خواهیم پرداخت. آنچه که در نزد اینها قابل اعتماد هست نسخه یونانی است که ما وقتی در تاریخ تورات گفتیم که ترجمه میشه از عبری به یونانی که بعداً به سبعینیه مشهور میشه، یعنی 72 نفر به 72 روز خلاص میکنن، ترجمه میکنن. بله. خب این نسخه دارای 46 صفر هست. حالا تفاوتی که شما در اسفار میبینین 39 و 46، یعنی 7 صفر اضافه هست. 7 صفر در یونانی اضافه هست، در نسخه ای که یونانی هست. ممکن همان 72 نفر که ترجمه کردن آن را اضافه کردن، ممکن. به هر حال این خب هر کس به دست هر کس میفته اضافه میکرده یک چیزی و یک چیزی به آن میچسبانده به نام کتاب خدا و به نام عهد قدیم و به عنوان کتاب مقدس که در نزدشان هست. خب این نسخه یونانی هست. نسخه دیگه در برابر این قرار داره که باز نسخه سامریه میگن که در نزد فرقه از فرق یهود که ما ان شاء الله بعداً به فرق یهود هم خواهیم پرداخت، فرقه سامریه هستند که اینها در نزدشان این کتاب یعنی اسفار پنجگانه، در نزد اونها اسفار پنجگانه که عبارت از تورات قابل اعتماده و یا برخی دیگه سفر یوشع را هم با آن پیوست میدن، مجموعاً میشه 5 یا 6 صفر. در نزد این طایفه از یهود قابل ارزشه و قابل اعتباره که با آن نسخه سامریه میگن، مشهور به نسخه سامریه هست. بنابراین در اسفار تورات این مشکلات وجود داره. 3 نسخه داریم. بله. جناب استاد، نسخه عبری که پروتستانت ها او را قبول دارن و نسخه یونانی که یهودی ها و پروتستان ها. یهودی ها و پروتستان ها. بله. و نسخه یونانی که کاتولیک و ارتدوکس ها باورمند هستند و دارای 46 صفر هست. 46 صفر. و نسخه سامری که نزد یهود و سامری ها، نزد سامری ها یعنی فرقه از سامری ها، فرقه از یهود هستند. بله. فرقه از یهود هستند. ما گفتیم که یهود فرقه دارن که ان شاء الله ما به صورت اجمال به آنها خواهیم پرداخت. صورت اجمال به آنها اشاره خواهیم کرد و خیلی وارد نمیشیم در عقاید هر کدام از فرق، ولی به صورت اجمال برای بینندگان ان شاء الله عرض خواهیم کرد که این فرقه های یهود هستند. یکی از آنها فریسیون هستند، از جمله اینها سامریه ها هستند که سامریه ها همین کسانی هستند که به این 5 صفر یا 6 صفر اول کتاب مقدس یا عهد قدیم اعتبار قائلن، یعنی اینکه صفر پیدایش، صفر خروج، صفر لاویان، صفر تثنیه و صفر دیگری که در کتاب در عهد قدیم هست یعنی از جمله تورات و همچنین یوشع، صفر یوشع، این 6 تا را اینها یا 5 یا 6 تا اینها را قابل ارزش میدانند و با آن یعنی ارزش میدن و میگن که این از جمله کتاب مقدس است و یا از جمله تورات است و بقیه را ما قبول نداریم. این سامریه ها هستن. به هر صورت جناب استاد این در تعداد اسفار وقتی داخل میشین این اختلافات وجود داره، یا 46 یا 39 یا و یا هم همان 5 یا 6 صفر که مجموعاً حالا هر کدام از فرق و گروه ها به آن اعتقاد و باور دارند. خب این در تعداد اسفار هست جناب استاد. حالا اگر اشاره کنیم به معلوماتی که اختلاف معلومات در بین این 3 نسخه،
اختلافاتی در میان این نسخه ها طبق معمول که گفتیم وجود داره، متاسفانه باید بگیم که وجود داره. به عنوان مثال اگر خواسته باشیم به برخی از امثله و برخی از مثال ها اشاره بکنیم که نسخه عبرانی مثلا چی میگه، نسخه سامری چی میگه و نسخه یونانی چی میگه. در کتاب مقدس به خصوص در سفر پیدایش اگر شما اونجا مطالعه بکنین و عزیزان مطالعه بکنن میبینین که به خصوص در سفر پیدایش یعنی از آدم علیه السلام شروع میکنه حتی تا به نوح علیه السلام و بعدا میایه به ترتیب صحبت میکنه. انبیا علیهم السلام رو میگه که حتی سن و سال آنها را میگه که چی مقدار اینها عمر کردن. مثلا از حضرت آدم اگر شروع بکنین به چند نکته اشاره بکنین که خوب است که بینندگان عزیز و گرامی بفهمند. مثلا وقتی نسخه عبرانی را ما میبینیم حضرت آدم علیه السلام میگه که 130 سال به حضرت آدم علیه السلام اشاره میکنه، 130 سال. و نسخه سامری هم 130 سال میگه، اما نسخه یونانی در برابر میگه 230 سال. حالا کدام رو ما قبول کنیم، 130 یا 230؟ پس این ترجمه 100 سال اضافه کرد. بله، یک ترجمه یونانی 100 ممکن از طرف همین مترجمین یهودی، علمای یهودی که بعداً اونها جمع میشن و میاین کتاب مقدس یا تورات را یا اسفار پنجگانه را میان ترجمه میکنن به زبان یونانی، ممکن تغییر داده باشن از 130 گشتانده باشن به 230. فرزند آدم علیه السلام که برخی از علما میگن فرزند سوم آدم علیه السلام هست و در روایات اگرچه در قرآن کریم در مورد این پیامبر چیزی نیامده ولی در احادیث آمده که یکی از پیامبران الهی است که شیس علیه السلام هست. مشهوره، مسلمان ها میشناسن این را. شیس کلمه هست که به معنای بخشش معنا میده، به معنای هدیه و بخشش. و میگن فرزند سوم حضرت آدم علیه السلام بعد از هابیل و قابیل شیس بوده. در نسخه عبرانی آمده که 105 سال عمر کرده. در نسخه سامری آمده که 105 سال عمر کرده، اما در نسخه یونانی مثل اون گذشته میگه 205 سال. باز هم 100 سال اضافه کرده. بله 100 سال. یعنی اشتهای این خیلی زیاد بوده. یک سال و 2 سال و 3 سال هم اکتفا نمیکنه. 100 سال یک بار میشه اضافه. شبیه همین جناب استاد باز 100 سال را باز مشاهده میکنیم در انوش فرزند شیس. انوش نام هست، نام نواده حضرت آدم هست و که فرزند شیس گفته میشه که فرزند شیسه و میگن انوش به زبان عربی ترجمهش میشه انس. انوش. بله. این فرزند شیس علیه السلام در نسخه عبرانی آمده که 90 سال عمر کرده، در نسخه سامری آمده که 90 سال، ولی در نسخه یونانی 190 سال. باز 100 سال دیگه باز اضافه شد. یعنی واقعا جای خنده داره. من نمیفهم اینا کدام نزد خود کدام باور، کدام عقیده خاصی دارن، یا اینکه مثلا اگر 130 سال میگیم پس 230 سال در نزد اینا بازم به معنای 130 سال است. قینان فرزند انوش هست. در نسخه عبرانی آمده که 70 سال عمر کرده، در نسخه سامری آمده که 70 سال عمر کرده، ولی در نسخه یونانی 170 سال. 170 سال با 100 سال رفت بالا. نسخه یونانی ماشاءالله بسیار زیاده روی میکنه. یارد پنجمین نواده آدم هست. یارد در نسخه عبرانی آمده که 162 سال عمر کرده، در نسخه سامری آمده که 62 سال، در نسخه یونانی 262 سال. یعنی اینجا اگر تفاوت شما ببینین که جالبه، نسخه سامری 62 میگه، نسخه عبرانی 162 میگه، نسخه عبرانی 162 میگه و نسخه یونانی میگه 262. کدام یک رو قبول بکنین؟ کدام یک درسته؟ کسی دیگه هست به نام مته شلخ، اسم هسته که به هر حال این میگن که جد بزرگ نوح علیه السلام بوده. اگرچه در میان اینها یعنی وقتی یارد میگن منظوری نیست که حتما فرزند انوش باشه، چون در میان اینها باز یک فرد فاصله هست و در میان یارد و مته و شلخ هم یک کسی دیگه هست فاصله هست. در مورد مته و شلخ میبینین که نسخه عبرانی میگه 187 سال عمر کرده. بله، 187 سال. نسخه سامری میگه 67 سال. اینجا رو دیگه جالبه. نسخه یونانی با نسخه عبرانی موافقت میکنه، میگه 187 سال. اینجا تعجب است. بله. که دو تا با هم توافق میکنن و باز اینجا نسخه سامری بله خیلی
عمر کاهش میده. بله کاهش میده. از خلقت آدم علیه السلام تا طوفان نوح علیه السلام سالها حساب کرده. در نسخه عبرانی آمده که 1656 سال در میان خلقت آدم علیه السلام و طوفان نوح علیه السلام فاصله بوده. بله 1656 سال در نسخه عبرانی. در نسخه سامری میگه که 1307 سال. تقریبا حدود 300 سال تفاوت داره. تقریبا بله. تقریبا 300 و نیم تقریبا. بیش از 300. بله. در نسخه یونانی میگه که 2262 سال. اینجا رو دیگه خیلی جالبه. یعنی این خیلی زیاده روی میکنه. 2262 سال. حالا کدام یکی از اینها جناب استاد ما قبول بکنیم؟ واقعا یعنی کدام رو میخوای فرد قبول بکنه؟ از اینجا واضح معلوم میشه که وقتی واقعا اگر این کلام الله می بود باید هیچ تفاوت و هیچ فرقی در میان این نسخه وجود نمی داشت. مثل که امروز قرآن وقتی ترجمه میشه در اعداد در بین هیچ نسخه هیچ تفاوتی وجود نداره اصلا. جناب استاد اینها دلالت صریحی بر این داره که این تورات مورد دستبرد قرار گرفته و دستکاری شده متاسفانه و بعدا هم ان شاء الله ما به صورت تفصیل این تحریف ما از جمله کدام تحریف میتونه مثلا تحریف معنوی است یا تحریف ترتیبی؟ نه تحریف معنوی است. اینجا تحریف معنوی نیست جناب استاد. تحریف لفظی است. دقیقاً تحریف لفظی، یعنی غیر ممکنه که این سالها متفاوت بکنه. تعریف معنوی اینه که یک فرد مثلا اصل لفظ به جای خود هست، یعنی اصل لفظ به جای خود هست ولی در معنا تغییر میده. مثلا مراد الله چیز دیگه بوده، این یک چیز دیگه می نویسه. اگرچه در تورات این هم مورد دستبرد آنها قرار گرفته، ما بعدا نشان میدیم ان شاء الله. یا یک کلمه رو اضافه میکنه، مثلا اصل او الفاظ دیگه به جا خواهد است، اما این تحریف لفظی است. دقیقاً تحریف لفظی هست. اگر ما مثلا به این استدلال بکنیم که نسخه یونانی چون ترجمه شده، خب نسخه سامری و نسخه عبرانی هم با هم اشکال داره، با هم تفاوت داره. یعنی این دقیقاً میشه گفت که تحریف لفظی هست. و حتی اگر که ما استناد بکنه کسی بگه که خب چون نسخه یونانی ترجمه شده، حتی در ترجمه اگر کسی مثلا ترجمه میگه 50 تو بنویسی 60، این تحریف لفظی است. تحریف معنوی نیست. تحریف معنوی اینه که ما تغییر معنا بدیم، تغییر مفهوم بدیم، یا واضح‌تر بگم تغییر مفهومی رو بدیم که غیر از اون چیز مراد هست. این رو میگن تحریف معنوی. ولی تحریف لفظی است. اینها همه کاملا واضح و آشکار جناب استاد. خب جناب استاد، پس از بیان اختلاف در تعداد اسفار و اختلاف در معلومات وارده در میان نسخه‌های تدوین شده که شما به مثال‌های از تحریف لفظی هم در بین نسخه‌های عبرانی و سامری و یونانی اشاره کردین، اگر اجازه بدین یک میان برنامه را همراه با بیننده‌های عزیز و گرامی می‌بینیم و پس از آن ان شاء الله به بقیه موارد از مثال‌های وقوع تحریف در تورات اشاره خواهیم کرد. آمنت أنك عبده ورسوله من ضمن أهل العزم نور الفرقد ما كنت ابن الله جل جلاله سبحانه لا والد لم يولد أبدا ولست بثالث لثلاثة الله فرد ليس بالمتعدد عيسى ابن مريم يا حبيب محمد بشرت يا روح الإله بأحمد صلى عليك الله في عليائه يا ابن البتول خليل كل موحد صلى عليك الله في عليائه يا ابن البتول خليل كل موحد صلى عليك الله صلى عليك الله قد أوجب المختار حب
حبك شرعة فينا وفي الإيمان لم نتردد يا كلمة الله التي ألقى بها عند البتول وبالنبوة فاشهدي آمنت أنك عبده ورسوله من ضمن أهل العزم نور الفرقد ما كنت ابن الله جل جلاله سبحانه لا والد لم يولد سبحانه لا والد لم يولد عيسى ابن مريم يا حبيب محمد بشرت يا روح الإله بأحمد صلى عليك الله صلى عليك الله أبدا ولست بثالث لثلاثة الله فرد ليس بالمتعدد أتباع عيسى رفعنا قدره وبصدقه يدعو البرية سيدي هيا بأحمد آمنوا فهو الذي مدح المسيح بمصحف وبمسجد عيسى وأحمد مرسلان كلاهما في الذكر والإنجيل رغم الملحدين في الذكر والإنجيل رغم الملحدين فعلى البتول وابنها حلل الثناء وسلامنا من متهم أو منجد إيماننا لا يستوي إن نحن لم نؤمن بعيسى في اعتقاد أرشدي إيماننا لا يستوي إن نحن لم نؤمن بعيسى في اعتقاد أرشدي صلى عليك الله صلى عليك الله إيماننا لا يستوي إن نحن لم نؤمن بعيسى في اعتقاد أرشدي بشرت يا روح الإله بأحمدي صلى عليك الله في عليائه يا ابن البتول خليل كل موحد صلى عليك الله في عليائه
بینندگان عزیز، با عرض سلام مجدد در خدمت شما گرامیان هستیم و قبل از میان برنامه در رابطه با مثالهای از وقوع تحریف در تورات جناب استاد عبدالرحمن فاتح صحبت داشتند و به اختلاف در تعداد اسفار اشاره کردند و همچنین اختلاف در میان نسخه های موجود که البته گفتیم 3 نسخه داریم: نسخه عبرانی، نسخه یونانی و نسخه سامری. وقتی جناب استاد به مثال های هم اشاره کردن از اختلافاتی که در میان این 3 نسخه وجود داره، مثلا در بحث ذکر عمر مثلا گفتیم نسخه عبرانی عمر آدم علیه السلام را 130 سال و نسخه سامری 130 سال و نسخه یونانی 230 سال و همچنین عمر شیس علیه السلام را نسخه عبرانی و سامری 105 سال ثبت کردن و نسخه یونانی 205 سال و به مثال های دیگری هم پرداختن. حال علاوه بر این که در میان 3 نسخه عبری و یونانی و سامری اختلافاتی وجود دارد، البته در معلوماتی که در کتاب در تورات وارد شده، همچنین در میان یک نسخه در میان اسفار این نسخه ها اختلافاتی وجود دارد که حالا میخوایم با آن اشاره کنم. اما قبل از اینکه خدمت جناب استاد فاتح دوباره بگردم، متذکر میشیم که البته این نکات را که ذکر شد یا در خلال برنامه به مثال های دیگر هم پرداخته خواهد شد. شما بیننده های عزیز و گرامی می توانید نیم ساعت بعد ان شاء الله وقت خط تلفن باز شد، شما می توانید در ارتباط به موارد ذکر شده و نکات ذکر شده اگر سوال داشتید، اگر اعتراض داشتید، صحبت‌هایتان را مطرح کنین. خب جناب استاد، حالا ما می‌پردازیم به اختلافاتی که در میان اسفار یک نسخه وجود داره. جناب استاد، اولا اجازه بدید که یک مقدمه کوتاه در این مورد بگم که بینندگان عزیز و گرامی ذهنشان باز بشه در این مورد. وان این که ما وقت اختلاف در اعداد اسفار را گفتیم، این اختلاف در اصل تورات وجود نداره. در اصل تورات وجود نداره. اصل تورات منظور ما اسفار 5گانه اول هست. درسته؟ بله. در این مورد هیچ کدام اختلاف ندارن. سامریه هم همان 5 تا را قبول داره، یهودی ها هم همان را 5 تا را قبول دارن، همان یهودی ها به صورت کلی غیر از سامریه ها. ارتودکس هم قبول داره و پروتستان ها هم قبول دارن و کاتولیک ها هم قبول دارن. یعنی فرقه های یهود و فرقه های نصرانی همه متفقن که این 5 صفر اول لابد از تورات هست. دیگران ملحقات است و در ملحقات اختلافاتی در تعداد اسفار وجود دارد. اما در اتفاق در 5 صفر دارن، در وجود 5 صفر، اما در معلوماتش نه. در معلوماتش جناب استاد درسته، شاید ممکن یعنی اینها فرق میکنه، مثل که ما برخی از مثال ها را دادیم. بله. اما این نکته را به این واسطه عرض میکنم جناب استاد که ما وقتی میخواهیم پیرامون برخی از تناقضاتی که در اینها وجود داره صحبت بکنیم، این لابد مورد اتفاق همه این گروه هاست و همه اینها باید جواب بدن. بله. چی یهودی ها هستن، چی نصرانی ها هستن، این را جواب بدن، چون در نزد آنها مورد اعتباره و در نزد ما اصل تورات مورد اعتباره. ولی این تورات امروزی که در پیش روی مردم هست و در دست مردم قرار داره، ما میگیم که تحریف شده است و به این 2 برنامه تا جای ثابت کردیم و بعدا هم ثابت خواهیم کرد ان شاء الله. جناب استاد، در اسفار 5گانه وقتی ما مراجعه میکنیم میبینیم که تناقضاتی وجود داره. مثلا یک صفر یک چیز میگه، یا به تعبیر دیگر بگیم یک فقره یک چیز میگه، فقره دیگه یا باب دیگه میبینین چیز دیگری میگه. به عنوان مثال بله، به عنوان مثال اگر ما جناب استاد خواسته باشیم از کشتی نوح علیه السلام شروع بکنیم، در مورد کشتی نوح علیه السلام، داستان کشتی نوح علیه السلام چی میگه؟ این کتاب مقدسه دوستان عزیز، اگر نشان بدن این کتاب مقدسه، همچنان که بارها هم این را نشان دادیم و گفتیم که این در نزد نصرانی ها کلش مورد اعتباره و در نزد یهودی ها هم که به هر حال وقتی به تعداد اسفار پرداختیم در موردش صحبت کردیم. خب این هم که مشخصه دیگه، یک بار دیگه هم نشان دادیم، باز هم بد نیست که نشان داده بشه. این مشخصات خود کتاب هست، کتاب مقدس.
و اینجا هم گفته که بیش از 300 زبان تا حالا ترجمه شده این کتاب و این زبان فارسی هست. در اینجا فهرست کتاب مقدس هست، عهد قدیم و عهد عتیق یا عهد قدیم و عهد جدید. هر کدام از اینها به صورت تفصیل صحبت کرد. میریم اینجا صفحه 6. بله. اینجا یادداشت کردم. جناب استاد اینجا شما اگر دقت کنید جالبه، به نکته بسیار جالبه شما یعنی روبرو خواهید شد. اینجا در باب ششم سفر پیدایش، سفر پیدایش باب ششم، در ادامه باب ششم در اینجا در فقره 19 و 20 ببینید چی میگه. میگه که خداوند متعال به حضرت نوح علیه السلام گفت که از تمام حیوانات خزندگان و پرندگان یک جفت نر و ماده با خود به داخل کشتی ببر تا از خطر این طوفان در امان باشند. اینجا رو توجه کنید. یک جفت چی میگه؟ یک جفت از نر و ماده با خود ببر داخل کشتی که اینها در امان باشند و باشند. جالبه که در باب بعدی در همین سفر پیدایش در همین صفحه در باب بعدی یعنی باب هفتم چی میگه؟ در باب هفتم فقره 2 و 3 میگه همراه خود 7 جفت، اینجا رو توجه کنید، 7 جفت از حیوانات حلال گوشت، 7 جفت از پرندگان و 1 جفت از بقیه حیوانات رو به درون کشتی ببر تا بعد از طوفان نسل آنها روی زمین باقی بماند. حالا 1 جفت یا 7 جفت؟ شاید تفسیر داشته باشن خودشون. تفسیرش خب ما همین میخوایم اگر تفسیری داره خب بفرمایید. جالب بر اینه که جناب استاد باز در همین باب یعنی باب هفتم سفر پیدایش در فقره 13 14 و 15 چی میگه؟ اما روزی که طوفان شروع شد نوح و امسر و پسرانش سام و عام و حام و فرزند دیگرش که یافس هست و زنان آنها داخل کشتی بودند. 14 و 15 چی میگه؟ از هر نوع حیوان اهلی و وحشی پرنده و خزنده نیز 1 جفت با آنها بودند. حالا چی شد؟ ابتدا در باب ششم 1 جفت، در باب هفتم 7 جفت، در باب هفتم سفر فقره 13 و 14 و 15 میگه 1 جفت از اهلی و وحشی و پرنده و همه 1 جفت. حالا کدام یکی قبول بکنید؟ کدام یکی درسته؟ این معلومات سوال برانگیز است. کدام یکی درسته؟ باب ششم درسته؟ خب خیلی خب باب ششم را قبول میکنین یکی. خب باب هفتم دو جا تناقض داره. 2 و 3 میگه 7 تا. میگه 7 تا از حیوانات حلال گوش 7 تا. بله. باز اینجا میایه به صورت اطلاق میگه، به صورت عموم در این آیه در فقره 13 و 14 و 15 میگه که از اهلی و وحشی و خزنده و پرنده همه 1 جفت. حالا کدام یکی مورد قبول باشه؟ 7 نوع حیوان باشه. نه خب واضحه جناب استاد، خیلی واضحه، فارسیه دیگه، فارسیه و به زبان‌های مختلف 300 زبان دنیا میگن ترجمه شده، به 300 زبان شما مراجعه کنید. نسخه یونانی وقتی از نسخه عبری ترجمه شد 100 سال در عمر اضافه کرد، احتمال داره که ترجمه فارسی هم اگر چی خیانت وجود داره. حالا ترجمه عربی هم که شما مراجعه کنین همینه، میگه به 300 زبان زنده دنیا ترجمه شد. شما به 300 زبان زنده دنیا مراجعه کنین همچون چیزی را میبینید. خب جناب استاد از این مسئله بگذریم، بیاین که با هم بریم باز در همین سفر، هنوز از سفر پیدایش هنوز خارج نشدیم، همون سفر تکوین هست. در باب 8 ببینین چی میگه. در باب 8 دوستان عزیز اینجا توجه بکنن، میگه که خیلی من از اول میخوانم تا ای که دقیقاً به این نکته عزیزان توجه. باب 8 سفر پیدایش میگه اما خدا نوح و حیوانات درون کشتی را فراموش نکرده بود. او بادی بر سطح آبها وزانید و سیلاب کم کم کاهش یافت. آبهای زیرزمینی از فوران باز ایستادند و باران قطع شد. اینجا رو توجه کنید 3 و 4. آب رفته رفته فرو نشست تا اینکه کشتی 150 روز پس از شروع طوفان روی کوههای آرارات قرار گرفت. کوههای آرارات همان کوههای ارمنستانه که در آسیای مرکزی وجود داره. بله.
میگه در اونجا قرار گرفت. اینجا را توجه کنید. بله. این خیلی دقیقه. در این فقره بعدی، فقره 5 میگه که 3 ماه بعد، یعنی 3 ماه بعد از این که کشتی بر روی کوههای آرارات قرار میگیره، قله های کوه ها نیز نمایان شدن. یعنی چی؟ 3 ماه بعد از قرار گرفتن. یعنی چی جناب استاد؟ این نکته رو شما توجه کردین چی گفت؟ میگه که بعد از 150 روز بعد از شروع طوفان، بله، کشتی نوح علیه السلام بر کوههای آرارات قرار میگیره. بله، درسته؟ بله. در فقره بعدی میگه که 3 ماه بعد از این اتفاق، یعنی بعد از این که کشتی قرار میگیره بر روی کوههای آرارات، قله های کوه ها نمایان میشه. یعنی چی؟ والله ما هم تعجب میکنم که خب آیا کوههای آرارات جزء کوه ها و قله های کوه ها هست یا نه؟ بله. میگه که 3 ماه پیش قرار گرفته. خب چی رقم آب خو نمیتونه که بروی آب دوباره بروی کوه چگونه قرار میگیره؟ برای ما نشان بدین. اینجا مثلا شما تصور کنین کوه هست. بله. آب بالایش قرار گرفته. بله. چگونه به بالای کوه قرار گرفته؟ خب بالای کوه نمیشه، بالای آبه. بالای آب. بله. اگر از این بابت استفاده بکنین بگن که کوههای آرارات هم جزء همان کوههایی بوده که 3 ماه بعد قله هایش نمایان شده. اگر کوههای آرارات هم مثل کوههای دیگه بوده و واقعا کشتی قرار گرفته بر روی کوه نه بر روی آب، بله. پس چگونه شد که با 3 ماه بعد قله ها نمایان شد؟ نمایان شد. این سوالی است که باید این یک تناقض جناب استاد. حتی در یک فقره شما ببینید، در فقره 4 چی میگه، در فقره 3 و 4 چی میگه، در فقره 5 چی میگه. یعنی دو فقره کنار هم با هم متناقضه، با هم متفاوته و فرق میکنه. یعنی باز برخی از اینا فکر کنم جناب استاد فاتح برخی از مسیحی ها ادعا هم میکنن، باز میان دائم میگن باید ما از عقل کار بگیریم، عقل خود به کار پرتیم، از عقل استفاده بکنیم، خود خردگرام مینامند و روشن فکر مینامند. جناب استاد صبر کنین، هنوز بعضی مسائل دیگه باقی مونده. در این کتاب مقدس باز ببینید شما در سفر خروج باب 24 سفر خروج بعد از سفر پیدایش جناب استاد، این سفر خروجه عزیزان اگر داشته باشن، این سفر خروجه که مسائل مهم ما قبلا هم در موردش صحبت کردیم که به آن میپردازه. خروج بنی اسرائیل به هر حال از مصر و بقیه مسائلی که در سفر خروج آمده. بله. در باب 24 جناب استاد اینجا مراجعه میکنیم. باب 24. بله. در باب 24 اینجا باب 24 هست جناب استاد. بله. در فقره 9 ببینین که چی میگه. خب میگه موسی و هارون و بقیه 70 نفر از بزرگان اسرائیل از کوه بالا رفتن، همون کوهی که الله به اونها وعده داده بود که بیاین اونجا. یعنی کوه طور هدفشان است؟ ممکن همون کوهی که الله متعال به اونها وعده داده بود که بیاین اونجا، وعده‌ای که پروردگار به اونها داده بود. در قرآن کریم هم آمده به این مورد اشاره شد. خب این فقره 10 ببینین جناب استاد چی میگه. میگه و خدای اسرائیل را دیدند. خدای اسرائیل را دیدند یعنی الله را دیدند. بله. دیدند. به نظر می رسید که زیر پای او فرشی از یاقوت کبود به شفافی آسمان گسترده شده باشد. هر چند بزرگان اسرائیل خدا را دیدند، باز تأکید میکنه خدا را دیدند، اما آسیبی به ایشان وارد نشد. آنها در حضور خدا خوردند و آشامیدند. نوش جانشان. خب در مهمانی بودن دیگه. بله رفتن و خوردن. حالا المهم جناب استاد اینه که اینها میگن خدا را دیدند. خدا را دیدند. اجازه بدین که در سفر تثنیه مراجعه بکنین ببینین که واقعا اینها خدا را دیدن یا نه. در سفر تثنیه آخرین سفر از اسفار تورات هست. بله. نه ملحقاتش. بله. خب بعد از سفر خروج سفر لاویان هست، سفر اعداد هست، بعد میه سفر تثنیه. در سفر تثنیه جناب استاد اینجا چیز جالب شما میبینید. بله. سفر تثنیه باب 4. بله. خلاف آن چیزی که شما در اونجا دید. در اونجا چی گفت؟ گفت که اینها الله را دیدن، خدا را دیدن به تعبیر خودشان. این تثنیه هست، این انجیلی که یا کتاب مقدسی که نزد من هست، صفحه 176. بله. باب 4 اینجا میه فقره 11 میگه شما در دامنه کوه ایستاده بودید. این بقیه نعمت هایی که خدا برای این مردم داده در این سفر بیشتر، چون گفتیم تثنیه تکرار شریعت، بیشتر مسائل تکرار میکنه.
میگه شما در دامنه کوه ایستاده بودید، ابرهای سیاه و تاریکی شدید اطراف کوه را فرا گرفته بود و شعله‌های آتش از آن با آسمان زبانه می‌کشید. اینجا در فقره 12 میگه آنگاه خداوند از میان آتش با شما سخن گفت، شما کلامش را میشنیدید ولی او را نمیدیدید. حالا چیکار کنیم ما؟ سفر خروج میگه الله را دیدند، خدا را دیدند. اینجا میگه نه، خدا را ندیدند، شما فقط زبانه‌های آتش را دیدید، کلامش را شنیدید ولی چیکار شده؟ ولی شما او را ندیدید. این دقیقاً موافق با قرآن ماست که در کلام الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم هم به این مورد اشاره میشه که اونها الله را ندیدن. و جالب بر اینه که بعداً اگر اینها خب در مورد بنی اسرائیل هست، در مورد هارون و بنی اسرائیل و موسی علیه السلام به صورت کلی، ولی اگر خواسته باشیم باز خاصتا در مورد موسی علیه السلام ببینیم که اینها ادعا میکنن، در یک جای ادعا میکنن که موسی الله را دید و با الله مقابل رو در رو نشست و با او گفتگو کرد، ولی در جای دیگه ادعا میکنن که نه، موسی علیه السلام الله برای موسی گفت که هرگز تو مرا دیده نمیتونی. برین مراجعه بکنین باز در سفر خروج. پس برمیگردین رو به دنبال. جناب استاد اینجا یادتان باشه سفر خروج گفته بود که اینها الله را دیدن، دوبار هم تاکید کرد، خوردن و نوشیدن در نزد الله. اینجا در سفر تثنیه باب 4 چی میگه؟ میگه الله را ندیدن بلکه کلامش را شنیدن. حالا کدامش را ما قبول بکنیم؟ دیدن یا ندیدن؟ دیدن یا ندیدن؟ خب این سوالی که باید پاسخ داده بشه. دیدن یا ندیدن؟ از دیدن وقتی که نشستن با خدا و اکل و شرب و خوردند و نوشیدند. بله. خب جناب استاد اجازه بدین که خاصتا در مورد موسی علیه السلام ببینین در سفر خروج باب 33. اینجا سفر خروج هست، عزیزان ببینن باب 33. خب می اینجا ملاقات با خدا در خیمه عبادت که به هر حال موسی علیه السلام با الله متعال گویا صحبت میکنه. اینجا در همین سفر 33 میگه که صفحه البته صفحه 90 هست، آنچه که در نزد من است. میگه که در فقره 11 در داخل خیمه عبادت خداوند مانند کسی که با دوست خود گفتگو کند با موسی رو در رو گفتگو میکرد. مثل چی؟ مثل که با دوست خود گفتگو میکند رو در رو با موسی علیه السلام گفتگو کرد. یعنی که موسی علیه السلام دیده الله را، دیده خدا را. و اگر مثال میده خودش که مثل دو دوست خب نمیشه که یکی پشت پرده باشه یکی اینجا نشسته باشه با هم صحبت بکنن. حتی تعبیر عربی که ترجمه شده استاد امیس و یکلم الرب موسی وجها لوجه کما یکلم الرجل صاحبه. بله کاملا واضحه. این که دوستی با دوستش صحبت. بله. جناب استاد خیلی دور نمیرین. حالا مثل قبلا که سفر خروج بعد پریدیم سفر تثنیه، حالا نمیپریم، فقط در همین سفر توجه میکنیم. همین سفر خروج باب 33 جای دیگه هم نمیریم. سفر خروج باب 33 باب 33 در همون سفر اینجا این فقره 11 این فقره 20 یعنی 9 فقره پایین تر میگه که الله گفت من نخواهم گذاشت چهره مرا ببینی. من نخواهم گذاشت چهره مرا ببینی چون انسان نمیتواند مرا ببیند و زنده بماند. این درسته، این موافق با قرآن ماست، در سوره اعراف هم در این مورد اشاره شده. ولی اون گذشته. حالا موسی علیه السلام مثل دو دوست با الله نشست و صحبت کرد رو در رو، این درسته؟ یا این که الله گفته که تو ای موسی مرا دیده نمیتوانی چون تو انسانی و انسان نمیتونه مرا ببینه، اگر ببینه میمیره، از بین میره. حالا کدام یکی قبول بکنیم؟ اگر اجازه بدین چون من قبلا گفتم در ترجمه احتمال داره تحریف صورت گرفته باشه، اما عین کلام شما بود در نسخه عربی در باب 33 گفتین نه؟ بله. باب 33 گفت لا تقدر ان ترى وجهي لان الانسان لا يراني ويعيش. بله. وقتی نمیتونه مرا زندگی کرده نمیتونه. بله. جناب استاد به یک مورد دیگه اشاره میکنین و در باب تناقضات تقریبا بحث را تمام میکنین. بله. اینجا باز هم سفر پیدایش برمیگردیم به سفر پیدایش. بله سفر پیدایش باب 22. در سفر پیدایش باب 22 یک موضوع بسیار جالبی داره در فقره 2. امتحان ابراهیم. اینجا عزیزان اگر این نکته را داشته باشن باب 22 سفر پیدایش آنچه که در نزد من هست صفحه 19 میگه خدا فرمود یگانه پسرت
یعنی اسحاق را که بسیار دوستش می‌داری برداشته به سرزمین موریا برو و در آنجا وی را بر یکی از کوههایی که به تو نشان خواهم داد به عنوان هدیه سوختنی قربانی کن. اینجا رو توجه کنین جناب استاد. میگه که اسحاق را، خدا گفت که اسحاق را که تنها فرزندت هست، تنها فرزندت هست، یگانه پسرت، بله یگانه پسرت یعنی اسحاق را که بسیار دوستش می‌داری او را گرفته ببر. جناب استاد یک نکته را اینجا عرض بکنم که اول اسماعیل علیه السلام متولد میشه، بعد اسحاق متولد میشه. خب ما هم جای تعجب بود برای بله. که شاید معلومات ما اشتباه باشه. نه معلومات شما دقیق است بر اساس کتاب مقدس، بر اساس خود تورات. حالا نشان میدم اونجا رو. اینجا اسحاق میگه که گویا الله به ابراهیم گفته یگانه فرزندت یعنی اسحاق. اینجا رو دستکاری کردن، اینجا باید اسماعیل باشه نه اسحاق. اینجا باید اسماعیل باشه نه اسحاق. چون حالا اجازه بدین که چونش را بگم برای شما. بله. میرین دنبال، میریم دنبال. اینجا باز هم سفر پیدایش باب 17 باب 17 فقره 20 میگه اما در مورد اسماعیل نیز تقاضای تو را اجابت نمودم و او را برکت خواهم داد و نسل او را چنان زیاد خواهم کرد که قوم بزرگی از او به وجود آید. 12 امیر از میان فرزندان او برخواهند ساخت. اگرچه این را رافیزی ها میگن که 12 امام ما هستند که هیچ ربطی نداره به 12 امام. این میتونه کل قریش باشه، میتونه کل نسل به هر حال. اگرچه شبیه این تقریبا یک متن دیگه هم در کتاب مقدس هست. یعنی این از این استدلال میکنن، استدلال بیجا و استدلال بیمورد. خب به هر حال میگه اما عهد خود را با اسحاق که ساره او را سال دیگر در همین موقع بر تو خواهد زائید استوار میسازم. اول میگه عهد خود را که در مورد اسماعیل، تقاضایی که تو در مورد اسماعیل کرده بودی اجابت کردم. بله. در سال آینده بله. اسحاق که از ساره به وجود خواهد آمد عهد خود را با او هم تمام خواهم کرد. خب این که در یعنی دلالت میکنه، بله دلالت صریحی بر این داره که اسماعیل قبل از اسحاق بوده. بیاین بعداً میگه آنگاه فقره 22 میگه آنگاه خدا از سخن گفتن با ابراهیم باز ایستاد و نزد او رفت و از نزد او رفت. سپس ابراهیم فرزندش اسماعیل و سایر مردان و پسرانی را که در خانه‌اش بودند چنان که خدا فرموده بود ختنه کرد. متوجه شدین؟ بله. اینجا میگه در آن زمان ابراهیم 99 ساله و اسماعیل 13 ساله بود. یعنی در زمانی که هنوز 1 سال بعد میخواه اسحاق متولد بشه و بعدا داستان خرابی سدوم را میاره، شهر سدوم و داستان لوط علیه السلام و اینها. المهمی که اینجا جناب استاد دستکاری شده در این جایی که ما اول نشان دادیم، این دستکاری شده. این باب 22 برای این اسحاق نیست بلکه اسماعیله. بله. چون داستان خرابی قوم لوط، داستان این که قوم لوط را الله متعال عذاب میکنه، آن بعد از اتفاقی است که حضرت ابراهیم علیه السلام امتحان میده برای پروردگار که اسماعیل را میره که ذبح بکنه یا قربانی بکنه. بله. چون متوجه شدید؟ چون بازم جناب استاد اگر اجازه بدین بازم گفتم در نسخه عربی باز هم عین ترجمه است. خذ ابنك وحیدك الذي تحبه اسحاق. بله که دستکاری کردن. حالا جناب استاد اینجا رو شما توجه داشته باشین. حالا ما نمیفهمیم که اینجا خب میگه یگانه پسرت، اینجا میگه اسماعیل 13 سال داشت، 13 سال داشت که سال بعدی قرار اسحاق را الله برای ابراهیم علیه السلام بده. و این داستانش در قرآن کریم هم هست که فرشتگان میان و برای حضرت ابراهیم علیه السلام بشارت میدن که الله برای تو فرزند میده، آن را از ساره. خب حالا جناب استاد این رو قبول بکنید یا این رو قبول بکنید؟ حالا اسماعیل قبل هست یا اسحاق؟ این یک سوال. سوال بعد این که این اسحاق نیست بلکه اسماعیل هست و به خاطر اینکه دشمنی که اینها با رسول الله صلی الله علیه و سلم و با خاندان اسماعیل علیه السلام دارند، متاسفانه نام، چون این یک یعنی میشه گفت یک مزیت و فضیلت است برای اسماعیل علیه السلام. نام اسماعیل را برداشتن، نام اسحاق را آنجا نوشتن و این کاملا دقیقه جناب استاد. اگر ما به جای اسحاق اینجا اسماعیل را بیارین مشکل حل میشه، تا جایی مشکل حل میشه. به این معنا که خداوند برای قبل از اینکه اسحاق علیه السلام متولد بشه الله متعال برای ابراهیم میگه یگانه فرزندت یعنی اسماعیل را، نه اسحاق را.
یعنی اسماعیل را گرفته و بر آن را قربانی بکن. به هر صورت جناب استاد این برخی از تناقضاتی بود که در خود تورات، در اسفار پنجگانه تورات وجود داشت. ما سفر خروج را گفتیم، سفر پیدایش را گفتیم و سفر تثنیه را، اگرچه از سفر اعداد و سفر لاویان چیزی در این مورد در این برنامه ما به آن اشاره نکردیم. تشکر استاد گرامی. ما هم اینجا یک توقف کوتاه باز هم همراه با بیننده های عزیز و گرامی می داشته باشیم و با هم یک میان برنامه را می بینیم و پس از این میان برنامه باز هم در خدمت شما عزیزان و سروران خواهیم بود. نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسئولا. و از آنچه به آن علم نداری پیروی نکن، بیگمان گوش و چشم و دل همه بازخواست خواهند شد. نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. خب بینندگان گرامی، با عرض سلام مجدد دوباره در خدمت شما عزیزان و سروران هستیم با ادامه بحث تحریف در تورات و ما از ابتدای برنامه تا حال به 5 مورد از مثالهای وقوع تحریف در تورات اشاره کردیم. البته اختلاف در تعداد اسفار، اختلاف در میان نسخه های تدوین شده و همچنین اختلاف در میان سفرهای یک نسخه یا چندین نسخه اشارات جناب استاد عبدالرحمن فاتح داشتن و همان گونه که قبلا هم اشاره کردم شما عزیزان می توانید نظرات خود را و همچنین پرسش هایی که در ذهن شما در ارتباط به صحبت هایی که شد اگر خطور می کند پس از شروع تماس ها مطرح کنید. شما عزیزان از همین دقیقه به بعد می توانید در ارتباط با موضوعات مطرح شده در این برنامه و صحبت های که شد و مواردی که جناب استاد فاتح ذکر کردن نظراتتان را مطرح کنین. فکر کنم که بیننده پشت خط هستن. اولین بیننده را میگیریم. السلام علیکم. و علیکم السلام. بفرمایید بیننده گرامی، میشه خود معرفی بکنین؟ از کجا صحبت میکنین؟ رحمان هستم. آقای رحمان؟ عبدالرحمن. عبدالرحمن، ببخشید. آقای عبدالرحمن گرامی در خدمت شما هستیم در ارتباط به صحبت‌هایی که جناب استاد عبدالرحمن فاتح در ارتباط به تحریفات واقع شده در تورات صحبت کردن. اگر صحبتی دارین عرض کنم خدمت شما. همچی کمین آخونده راسدی نمیگه ملت ایران آدمای خیلی
جا و صبوری هستند. همچنین که می آخوندهای کلام بر ملت ایران حکومت میکنه، اینا همین قرآن تعریف کردن، اینا هم مسیحیه و زندان بس تعریف میکنه، فرق نمیکنه برای اینا. صحبت دیگری هم داریم؟ من تشکر میکنم، فقط خدا شما را اجر و ثواب بده. سلامت باشین جناب آقای عبدالرحمن، سلامت باشین. میریم سراغ بیننده بعدی. سلام علیکم. السلام علیکم. خب تا برقراری تماس بعدی برمیگردیم. جناب استاد عبدالرحمن فاتح دوست گرامی به نقطه جالب اشاره کردن، گفتن چنانه که یهود آمدن تورات را تحریف کردن، دست زدن و تغییر دادن، حال عین کار آخوندهای رافضی هم در ارتباط با قرآن انجام میتن و تحریف میکنن، ولی در معانیش معانی مغایر با تفسیرهای منطقی به شیعه ها ارائه میکنن. جناب استاد با این حرف موافق نیستم که آخوندهای رافضی قرآن کریم را تحریف کنن. حرف به دست دشمن نباید داد و درسته از نظر معانی دستکاری کردن، ولی به هیچ عنوان آنها نمیتونن نماینده کل مسلمان ها باشن. حالا من میخواستم در این مورد جناب استاد وقتی که در تعداد اسفار صحبت کردم میخواستم یک اشاره به این موضوع بکنم که اینجا خوب شد که برادر ما اشاره کردن به این نکته، وان این که اگر شما ببینین جناب استاد، یعنی همان کاری را که یهود کرد با تورات، همان کاری را که یهود کرد پولس کرد با کتاب عهد جدید، یعنی اناجیل و ملحقات اناجیل که بعدا ما در مورد آنها خواهیم پرداخت، همین کار رو خواستن که در اسلام بکنن ولی موفق نشدن. همان یهودی ها، عبدالله ابن سبع یهودی داخل شد و به جای رسید که کلینی بیایه بگه مثلا بیا قرآن کریم آیات قرآن را 17,000 آیه بگه، یعنی 3 برابر یا 4 برابر آن چیزی که در قرآن اصلی است، یا 3 برابر حداقل آن چیزی که در قرآن ماست، در قرآن که در نزد ماست. خب خواستن که این کار را بکنن، ولی مسلمان ها همیشه به اینها جواب دادن قرآن کریم همان قرآن است که از رسول الله صلی الله علیه و سلم تا به این حال برای ما رسیده و سند قرآن کریم موجوده، همان قرآن هست. کسی نتونسته که در آن تحریف ایجاد بکنه، کلمه یا حرفی یا حتی یک نقطه ای را بر قرآن کریم اضافه بکنه. درسته از نظر معانی بله، آنچه که قرآن کریم مثلا مراد قرآن چیز دیگری است، مراد الله چیز دیگری است، کسی آمده دخالت کرده، یک رافضی آمده دخالت کرده گفته این معنا این است، این معنا 12 امام هست، این معنا فلان امامه، این معنا فلان امامه، ولی لفظا هیچ احدی این کار را نکرده و نمیکنه و نخواهد کرد. و هر کس که به این فکر و عقیده و باور باشه که قرآن کریم نعوذ بالله تحریف شده، هم از نظر سندی ما میگن که غلط میکنه، اشتباه میکنه، و هم از نظر اسلام و شرعی میگیم این فرد مسلمان نیست، چون مسلمان این حرف رو نمیزنه که بگه قرآن کریم تحریف شده. بله از نظر معانی گفتیم که این کار رو انجام دادن و میکنن، چون خداوند خودش حفظ قرآن را متکفل شده. این نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. من جناب استاد در برنامه گذشته هم به شما گفتم که اگر کسی خواسته باشه سند قرآن کریم را از همین امروز تا به رسول الله صلی الله علیه و سلم، نه به یک سند، نه به 2 سند، به صدها و دهها سند قرآن کریم از همین امروز اگر خواسته باشیم سندهای قرآن کریم را، اسناد قرآن کریم را نشان بدین، از همین امروز تا به رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابته. از تمام اساتیدی که قرآن کریم از این قرن به قرن دیگه، از این نفر به نفر دیگه، از این نفر به نفر دیگه منتقل شده تا به فعلا موجوده. تشکر جناب استاد. میریم سراغ بیننده بعدی. سلام علیکم. سلام عرض می‌دارم به خدمت شما جناب استاد سیغل و جناب استاد فاتح. سلامت باشین بیننده گرامی. میشه خود معرفی بکنین؟ من محمد موسی هستم از ایران به خط شدم. آقای محمد موسی در خدمت شما هستیم، بفرمایید برادر گرامی. در راستای موضوع برنامه میخواستم چند نکته گفته کنم که از جمله تعریف‌هایی که در کتاب یهودیان صورت گرفته است درباره خدا و همینطور درباره پیامبران یک سری تحریف ایجاد کردند و یک سری کفریات رو وارد کردن به یک کتاب مقدس که در واقع یک کتاب خدا است، اما اینان یک کتاب رو از حالت الهی بودن خارج کردن و به کتاب شیطانی روی آوردن.
در این کتاب ما نگاه میکنیم در همه حالات، در چاپ‌های حالاشان هم پیدا هست که اینان خدا را در کتاب مقدس یهودا یک شکل شمایل عجیب دارد. به عنوان مثال عرض می‌دارم که انسان همانند انسان میپندارند، دارای گیسو هست، لباس و دو پا هست، راه می رود، از آسمان به زمین می آید و به بر می گردد. یک سخنان کفرآمیز است. پیامبران در نظر یهود حتی انسان های مقدسی هستند، اما اینان دوچار مرتکب زنا شدند در کتاب یهود. و داوود نبی ارتکاب زنا زدند. آنها گفتند که اینان پیامبران با خدا، حضرت سلیمان با خدا کشتی گرفته است و در این کشتی گرفتن پیروز شده است و مقام پیامبری گرفته است. حضرت یعقوب بله. حضرت سلیمان این ملک خود را به زور از خدا استانده است. و نمیدونم یک سری حرفایی گفتن که در همه حالا هم این یهودیانی که همه حالا در عصر حاضر وجود دارن و حاضر هستن، در رسانه های خود یک مش دروغ میگویند. اینان حرفای منطقی نمیتونن بزنن و این کتابی که پر از خرافات شده است، پر از شرک و بدعت شده است، و این کتاب استناد میکنن که به سلیقه خود این مفاد کتاب رو برهم زدن و نظم و ساختار کتاب رو برهم زدن. اینان در رسانه های خود از جمله همین BBC، من سوال دارم چرا باید کارشناسان شبکه توحیدی در این رسانه ها حضور پیدا کنند؟ این حضور اصلا نباید رسمیت بشناسیم. این رسانه ها را رسانه هایی که همه از یهود و اسرائیل است و اینان فتنه انگیزی میکنند. این حواس ما باید جمع باشد، بینندگان به این موضوع واقف باشد. تشکر آقای محمد موسی، تشکر از شما. میریم سراغ بیننده بعد. تشکر. سلام علیکم. سلامت باشین بیننده گرامی، بفرمایید. از کنم که من محسن هستم، از ایران تماس میگیرم. بفرمایید آقای محسن گرامی. من صحبت شما رو گوش میدم. از خدمتتون که بله تناقضات زیادی هست در تورات. حالا اگه بخوام من یکیشم مثلا نوشته شده که این کتاب موسی نوشته، در صورتی که موسی ننوشته این کتابه. دقیقه. مثلا من خودم که این حرفا رو میزنم، من خودم مسیحی حرفا رو میزنم. شما مسیحی هستین؟ خب بله. از خدمتتون که این مشکل همه ما، یعنی این قرآن هم به حال یهودیان نوشتن. آقای گرامی شما به کدام نسخه باور دارین؟ به نسخه عبرانی، نسخه یونانی یا نسخه سامری؟ شما از کدام فرقای یهود هستین؟ من ترجمهش فارسی شده هستم. یعنی شما ترجمهش خواندین لکن مسیحی نیستین؟ نه من مسیحی هم، ولی خب هست. اگر مسیحی هستین، ما البته در خلال برنامه سوالای زیادی را مطرح کردیم. سوالای زیادی مطرح شد، تناقضات زیاد از تورات ارائه شد. شما چه نظر دارین در ارتباط؟ چون وقتی مسیحی هستین باید از دینتان باید دفاع کنید، درست است؟ نه من در مقام دفاع نمی‌کنم بردیم، چون اندیشه. خب برادر گرامی، آقای محسن گرامی، وقتی من میگم مسلمان هستم باید از عقایدم، از باورهایم دفاع کنم. شما که مسیحیت به عنوان دین پذیرفتین و خودتان میگین مسیحی هستین، باید از دین مسیحیت و از یهودیت دفاع بکنین، درست است؟ ما که جنگ و جدال نداریم با هم. خب بفرمایید آقای محسن گرامی، بفرمایید، حرفتون رو میشنویم، بفرمایید. من میگم که این تناقضات در قرآن هم هست. مثلا یه جا میگه که در بقره، در سوره بقره میگه که شما اظهاق نفوذ کنید، یعنی اونهایی که با شما میجنگن اظهاق نفوذ کنید، یعنی بیرونشون کنید. در کدام آیه آقا محسن گرامی؟ در کدام آیه؟ اجازه بدید من پیدا کنم، من خوندم اینا رو. اجازه بدید. در سوره بقره هستش آیه 189 و 188. 189 میگه که لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل. این اصلا این یه طرح دعواه. یعنی این که داره میگه که اصلا چه لزومی داره که شما این حرف رو بزنید که لازم. این یه جور طرح دعواه، خوردن اموالی که بین ماست. این اصلا یه جوری جمله عجیب غریبیه. بعد مثلا ادامه میده آقا محسن گرامی، میشه بشنوین حرفای جناب استاد فاتحه؟ بفرمایید.
بفرمایید. برادر بزرگوار، شما در این آیات قرآن کریم چی تناقضی می‌بینید؟ این آیه قرآن کریم کجاش تناقض داره؟ یا ایها الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل ولا تدلوا بها الی الحکام لتاکلوا فریقا من اموال الناس الی آخر. این چی تناقضی داره؟ کجاش متناقضه؟ یه جور جناب آقای اتفاقی، این یه جور طرح دعواه. اینی یعنی که اموال همدیگه رو به باطل نخوریم، این چه معنی میده؟ خیلی خوب. معنایش خیلی واضحه. یعنی شما مالهای خود را به حرام، به رشوت، به این و آن، به زور و به چپاول و به این مسائل مالهای هم دیگر را نخورین. این کجایش در صورت این اتفاق میفته. این ارشاد به مالکیتیه که اتفاق میفته. برادر عزیز، این خب اتفاق میفته. بله اتفاق میفته. الله متعال حکایت نمیکنه که نمیگه که اتفاق نمیفته، بلکه میگه این کار را نکنین. این کار را نکنین، نهی میکنه. احسن من میگم که خب این که برخی از مسلمان ها هر انسانی اجازه بدید، ما نمیخوایم در جنگ و جدال کنیم. بله بفرمایید. بالاتر برسیم دیگه. خب آقا محسن گرامی، شما وقتی در صدد جدل نیستین، چون برنامه تناقضات و تحریفات در تورات بود، شما بیاین از تورات دفاع بکنین. شما در مقام دفاع از تورات با ما صحبت کنید. استاد همین آیه که برادر آقا محسن گفتن، آقا محسن عزیز، من میخوام که همین چی تناقضی وجود داره. یعنی الله سبحانه و تعالی میآیه به عنوان امر، مثل 10 فرمانی که از موسی علیه السلام. یک لحظه حرف بر اگر گوش بکنین. مثل 10 فرمانی که در کتاب مقدس موجوده. مثلا میگه این کار را انجام ندین، این کار را انجام ندین، حرام نخورین، دزدی نکنین، قتل نکنین. الله متعال میگه مال مردم را به حرام، مال همدیگه را به حرام نخورین. حتی اگرچه در تلمود متاسفانه وجود داره که غیر مال یهودی رو میتوان خورد، یعنی میتوان با او زنا کرد و جرمی نیست. حالا المهمی که من شارژ ممکنه تموم بشه. بفرمایید. من میخوام که فقط همین تناقض رو شما بگین. تناقض کجاش؟ این آیه کجاش تناقض داره؟ نه اجازه بدید. بله. این تناقض در رفتار ایجاد میکنه. بحث من اینه که آیا یه اصل صدقی داریم که وابسته به اصل تناقضه، یه اصل صدقی داریم که وابسته به اصل امتناع از تناقضه، یه صدقی داریم که وابسته به اصل تناقضه. حالا من صدقی که من ازش میگم وابسته به امتناع از تناقض نیست. شما یه جوری از تناقض صحبت میکنید انگار که مثلا یک چیز ممکن شب روز تناقض. نه، آدم حسود، آدم عرض خدمتتون که سخاوتمند و نقد میکنه. این یه چیزی نیست که ما تکیه کنیم رو همین. نه جناب آقا محسن عزیز، من اصلا نفهمیدم که وجه این شبهه شما چی هست. یعنی شما چی میخواید بگید؟ میگید الله در قرآن این گونه گفته. اول شما حرف تناقض زدید، بعد این آیه قرآن را میارید که الله میگه شما مالهای خود را به حرام در بین خود نخورید، این کار را نکنید. حالا این چین تناقضی داره یا کجاش اشکال داره؟ اشکال در چیست؟ خب فکر کنم که صحبت با آقا محسن قطع شد. خب آقا محسن ابتدا بدن خود به عنوان یک مسیحی معرفی کردن و حتی گفتن که تناقضات در تورات وجود داره. وقتی در تورات وجود داره، وقتی در کتاب مقدس تناقضات وجود داره، تحریفات وجود داره، تو چگونه خود منسوب به دین میدانی؟ بعدش آمدن گفتن در قرآن کریم تناقضات وجود داره. وقتی گفتیم تناقضات بیایم بیان بکنین، یک آیه را اینجوری خواندن و دیگه خیلی یعنی صریح. آیه 188 سوره مبارکه بقره هست. الله متعال میگه شما مال حرام نخورید، یعنی در مابین خود به عنوان رشوت و به عنوان دیگر و این که حق دیگران را ضایع بکنید، این کار را انجام ندید شما. خب اینجا کجاش تناقض؟ اگر اینجوری باشه که چون الله در قرآن گفته و مسلمان ها کار دیگه امروز انجام میدن این تناقض هست، خب این تناقض در کتاب الله نیست، بلکه تناقض در اینه که الله چیزی میگه و کسانی که خودشان را نسبت میدن کار دیگه انجام میدن. خب این یعنی نفهمیدم اصلا. جناب استاد خوبه که آقا محسن عزیز ما خب به ایشان حسن زن دارین که حتما کردیت اینا تمام شده و به هر حال کارتشان تمام شده. حسن زن دارین. بله. ولی خوبه که در برنامه دیگه تماس بگیرن، بگن کجای این آیه در قرآن کریم تناقض داره. این تناقض این رو من نفهمیدم. بحث ما تناقض بود و ایشان گفتن تناقض در قرآن هم هست. به عنوان مثال آیه 188 سوره مبارکه بقره که من اصلا نفهمیدم که وجه این تناقض چیست. جناب استاد گرامی، وقتی ما یک پیرامون یک موضوع محدد در چارچوب یک مورد محدد صحبت میکنیم،
نیاز نیست که تو بیا یک مورد دیگر را مطرح کنی. حالا ما گفتیم بیا از تناقضات موجود و از تحریفات موجود در تورات صحبت بکنیم. خب ایشان خب فکر میکنم یک آدم منصفی بودن، اول گفتن که من قبول دارم که این تناقضات در کتاب مقدس هست، اما من سوال من از جناب آقای محسن عزیز اینه که شما با وجودی که قبول دارید این کتاب تحریف شده، چگونه این کتاب را قبول میکنید؟ باز اگر بر قرآن شما اشکال دارید، بیایید ما اشکالات را برایتان جواب میدیم و شما این اشکالات را به شبکه‌های مسیحی، شبکه‌های یهودی پیش کنید. اگر برایتان جواب دادن به همین دین باقی بمانید. اگر ما هم نتوانستیم جواب‌های اشکالات شما را پیرامون قرآن ندادیم، شما دیگه آن وقت باز هر کاری که دلتان میخواست انجام بدید. ولی اگر جواب دادین، شما باید دنبال حق باشید. به عنوان یک آدم منصف که من واقعا از ایشان برداشت کردم که یک آدم منصف، یعنی چون اول خودشان اعتراف کردن که بله من قبول دارم که در تورات این اشکالات هست و در کتاب مقدس این تحریفات وجود داره. و نقطه دیگه ای که جناب استاد ما اگر بیایم در صدد بررسی عملکرد یک یهودی باشیم یا عملکرد او را به عنوان دلیل و به عنوان حجت علیه یهودیت اقامه حجت بکنیم، نه اینطور نیست. و ما و هیچ عملکرد فرد مسلمان، هیچ عمل فرد مسلمان دقیقاً نمایندگی از دینش کردن نمیتونه. به هست کسایی که مخالف دین فعلا عمل میکنن. جناب استاد ما تا حالا که هرچی از تحریف صحبت کردیم از کتاب مقدس، تا حالا گفتیم که فلان یهودی فلان کار را انجام داده؟ نه خیر. اگرچه در باب این که مثلا کسایی میان از یهودیای امروز دفاع میکنن، ما احیانا مسائل را مطرح میکنیم که یهودیای این خیانت را کردن، این جنایت را کردن، مسیحی های آمریکایی و فرانسوی امروز چی جنایت میکنن، این جنایت میکنن، ما اینها رو مطرح میکنیم. ولی این که اعمال اینها به کتاب مقدس ربط داشته باشه، یا ما مثلا در همین دو برنامه در مورد تحریف صحبت کردیم، گفتیم که چون کتاب مقدس این رقم گفته و مردم یهودی ها و نصرانی ها این کار انجام میدن، بنابراین این تضاد، این تناقض، خب این یعنی نه علمی است و نه هم عقلانی است حقیقتا. تشکر. آقای محمد موسی که تماس گرفتن، جناب استاد به صفات الله و وصف پیامبران در تورات تحریف شده صحبت کردن که انشاءالله آقای محمد موسی گرامی ما در قسمت بعدی این برنامه انشاءالله در ادامه صحبت ما در رابطه به مثالهای وقوع تحریف در تورات به این موارد، به موارد صفات الله جل جلاله در تورات و وصف پیامبران در تورات البته تحریف شده صحبت‌های خواهیم داشت. جناب استاد فاتح گرامی اگر اجازه بدین من که دو بیننده دیگر هم میگیرم، بعد برمیگردم خدمت شما. سلام علیکم. بفرمایید بیننده گرامی. بفرمایید. خب مثل که تماس با این بیننده قطع شد، اما فکر کنم ما تقریبا بیشتر از 10 دقیقه از پایان برنامه باقی نمانده. بهتر است بر بگردیم فقط مثال دیگر از مثالهای وقوع تحریف در تورات را که البته زیادات و اضافاتی است که بر تورات صورت گرفته، اگر به این مورد هم اشاره کنیم تا در برنامه بعد انشاءالله به صفات الله در تورات تحریف شده و صفات انبیا در تورات تحریف شده انشاءالله صحبت میکنیم. اما قبل از آن اگر اجازه بدین دوستای گرامی فکر کنم اشاره میکنن که آقا محسن دوباره آمدن پشت خط هستن. آقا محسن گرامی اگر صدای ما رو بشنوید بفرمایید. من شارژم تموم شده، من خواهش میکنم بفرمایید برادر گرامی، در خدمت شماست. من در مورد تناقضی که ایشون گفتم، من این جمله رو تو سوره نساء آیه 29 هم دیدم. لا تاکلوا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل. بعد آخرش هم میگه همدیگه رو نکشید. این تناقضی که درش هست، این تناقضی که در رفتار ایجاد میکنه. شما به هر کی بگی مثلا شما آقا محسن حالا ما وقتی اینجا اشاره کردیم، وقتی از تورات اشاره کردیم گفتیم در یک نسخه یک چیزیست و در نسخه دیگه در دیگه چیزیست و در یک سفر یک چیزیست و در سفر دیگه تناقض وجود داره. حالا شما گفتین خداوند میگه ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، طرف مقابلش یعنی تناقض در چیست؟ بفرمایید چه تناقضی وجود داره؟ در جای دیگه گفته که کلوا اموالکم بینکم بالباطل. شما اجازه نمیدید من صحبت کنم. خب من اجازه بدم بفرمایید. یه آدمی وقتی شما با یک آدمی هستین که خیلی عذر میخوام دزده
بهش میگین دزدی نکن. یه آدمی هستیم که چشم ناپاک داره، چشم ناپاک نداشته باش. این مانعیتی که اینجا به کار برده، این مانعیت یعنی یه جور تشویق درش هست. من نمیخوام که محکوم تشویق یعنی هست. این روش درست. جناب آقا محسن عزیز، بفهم. شما کتاب مقدس عهد قدیم و عهد جدید در دو را با هم قبول دارید؟ قبول دارم، بله. خب کتابی که نوشته شده از یه سری تناقضاتی در نوشته ها آقا هست. محسن عزیز، آقا محسن عزیز، من به اندازه سوالی که از شما کردم اگر لطف کنین جواب بدین خیلی خوب میشه. این قوانین 10 گانه یا 10 فرمان حضرت موسی علیه السلام خبر دارین که در کتاب مقدس در سفر قرآن مشترکه؟ بسیار خوب. پس شما به اینها چی میگین؟ چه لحاظی میگم؟ یعنی این هم به نظر شما تناقض دیده میشه؟ نه، من جامعه را تشویق میکنه. مثلا اجازه بدین شما به عنوان مثال اینجا اگر دوستان عزیز لطف کنن نشان بدن سفر خروج هست جناب استاد و آقا محسن عزیز اگر لطف کنین ببینین سفر خروج 10 فرمان باب 20 اینجا میگه که در فقره 13 به عنوان مثال قتل نکن، زنا نکن، دزدی نکن، دروغ نگو، چشم طمع به مال و ناموس دیگران نداشته باش. شبیه این اگر بیاین در سخنرانی سرکوی حضرت عیسی علیه السلام که در انجیل متی موجوده ببینین شبیه همینه. شبیه همین در اونجا هم وجود داره در باب 5 ان شاء الله. بله، موعظه سرکو. آقا محسن گرامی اجازه بدین، شما حالا حرفتان از زدین سوال کردین، اجازه بدین که استاد جواب خوب چارج شما بحث تمام شده از طریق تلویزیونتان بشنوین. بسیار خوب، بفرمایید. آقا محسن عزیز صدا را دارین؟ هستن. بله بفرمایید. بسیار خوب. حالا در کتاب مقدس در اینجا هم در عهد قدیم و هم در عهد جدید، هم در اسفار 5 گانه تورات و هم در انجیل متی و بقیه اناجیل 4 گانه‌ای که هست وجود داره، میبینیم که شبیه این مسائل قتل نکن، زنا نکن، دروغ نگو، مال مردم را نخور، اینها هم به نظر شما تشویق مردم به سوی دزدی و به سوی زنا و به سوی اینهاست؟ خب تماشان قطع شد مثل که گفتن چارجشان تمام شد. اول ما جناب استاد فاتح گرامی ابتدا ما گفتیم آقا محسن گرامی شما طوری که شما گفتین آقا انسان منصف است. اگر انسان منصف واقعا انسان منصفانه بیان صحبت کنن، وقتی ما در مورد تناقضات تورات صحبت میکنیم در اون مورد صحبتشون باید مشخص و در چارچوب اون مورد باشه، نه ای که بیاین. خب حالا شما بفرمایید جناب استاد اگر صحبت داشتین، فکر کنم آقا محسن از طریق تلویزیون میشنون. بله آقا محسن عزیز اگر قرار باشه که اینها تناقض باشه و اینها تشویق مردم به سوی این، شما مثلا در کتاب اوستا حتی اگر مراجعه کنید، کتاب اوستای زرتشتی ها، به کتاب مقدس حالا چی عهد قدیم و چی عهد جدید که باب 20 سفر خروج را برایتان نشان دادم، دزدی نکن، قتل نکن، دروغ نگو، به مال مردم چشم طمع نداشته باش. یا اگر به انجیل متی مثلا در باب 5 به موعظه سرکو که مشهور مراجعه بکنین، زنا نکن، دروغ نگو، همین مسائل در اونجا وجود داره. آقا محسن عزیز میگن در قرآن کریم آمده که الله میگه که ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، شما مالهای خود را به حرام نخورید. بنابراین میگن این تشویقه. این کجاش تشویقه؟ این منعه، این نهیه. الله متعال میگه که شما این کار را انجام ندید. میگن نش، این اصلا یعنی تشویق است. اگر تشویق باشه پس کل این کتاب مقدسی که شما هم به آن اعتقاد دارید پس مردم را تشویق به سوی این کارها میکنه. نه این گونه نیست. حالا به عنوان مثال جناب استاد، ما اگر خواسته باشیم به قوانین بین المللی و قوانین امروزی هم توجه بکنیم، مثلا هر کشوری برای خود یک سری قوانین داره، امر داره، نهی داره، میگه این کار انجام بده، این کار. مثلا قوانین ترافیکی میگه شما از اشاره سرخ نگذرید، از اشاره قرمز نگذرید. به تعبیر آقا محسن عزیز و به منطق ایشان به این معناست که دولت تشویق میکنه که شما از چراغ قرمز را دیدین رد شوین، اگر چراغ سبز را دیدین بیست. مثلا میگه در این خیابان شما به اندازه 80 مثلا سرعت شما باشه. آقا محسن عزیز به منطق ایشان مثلا اگر به منطق ایشان صحبت بکنیم و حرف بزنیم به این معناست که شما 85 برین، 90 برین، اصلا مردم را تشویق میکنه که شما بالاتر برین. یعنی همچون چیزی نمیفهم که یعنی نهی به معنای امر و امر به معنای نهی به منطق آقا محسن است.
نه حقیقت امر ایه که جناب آقا محسن عزیز خوبه که کم فکر بکنین در این مورد. ما نمیگم که شما انتقاد نکنین، نمیگم که شما یعنی به تمام قبول بکنین، قبول نکنین، ولی این کتاب مقدس است و این هم قرآن کریم هست. اینها را با هم یک مقارنه بکنید، ببینید که قرآن کریم چی میگه و کتاب مقدس چی میگه و به هر حال اینها جناب استاد واضحه و آشکاره و آقا محسن عزیز هم خوبه که در این مورد کمی فکر بکنن، کمی توجه به این موضوع داشته باشن. این کاملا موضوع حل شده هست، یعنی نمیفهم که این شبهه است کجا به ذهنشان وارد شده. این برای من خیلی عجیبه، یعنی خیلی عجیبه، با وجودی که ایشان را انسان منصفی یافتم بنده، ولی نمیدانم که چگونه هست که آقا محسن عزیز یعنی حقیقتا این شبهه بسیار پیش پا افتاده که اصلا شبهه نیست در حقیقت و دلیلی نیست در حقیقت به این خودشان را چسباندن. به هر صورت اگر اجازه بدید ما چون در دقایق پایانی قرار داریم و موارد دیگر شاید بحث کردن نتونیم، یکی از بیننده ها را تماسشان میگیریم. سلام علیکم، بفرمایید آقای گرامی. استاد گرامی، من عبدالرحمن است. آقا عبدالرحمن گرامی بفرمایید، در خدمت شما هستیم. من استاد گرامی متوجه نشدم، فکر کنم که این معنی قرآن تغییر داره استادیت. خب مثلا در سوره توبه مثلا برای مرتدین میگه فقط همه که مرتد شدن حضرت علی و یک دو تا دیگه گذاشت. مثلا درباره وضو سوره مائده، خب وضوی کامل میگن نه مس کنید. درباره عشره مبشره زیر دست بیعت کردن، اینها معنیشون کلا در سوره نور معنیشون تغییر داره. منظور من این استاد گرامی، خدا خود حافظ قرآن است، حافظ فقط قیامت خدا را حفظ قرآن حفظ میکنه. تمام دنیا که میشه یک آیه که نمیتونه تغییر بده، ولی این معنیشون متاسفانه تغییر داده. تشکر میکنم آقا عبدالرحمن گرامی، در خدمت شما هستیم ان شاء الله با صحبت های جناب استاد عبدالرحمن فاتح که البته شما هم نام هم هستین. تشکر میکنم از شما. خب جناب استاد فاتح، این آقا عبدالرحمن بودن که در ابتدای برنامه هم تماس گرفتن و گفتن آخوندها به یک سری تحریفات دست دادن و حالا دلیل گفتن که بله این منظورشان همان معنا بود، یعنی تحریف در معنا. ما گفتیم که تحریف در لفظ هیچ کسی این کار را انجام نداده و نخواهد داد و هرگز هم نمیتواند، چون قرآن کریم با سند برای ما ثابت شده، برخلاف تورات، برخلاف انجیل که بعداً به سند انجیل هم میپردازیم که هیچ سند درست حسابی به حضرت عیسی علیه السلام نداره و حرف حضرت عیسی علیه السلام نیست و آن چیزی که از جانب الله متعال به حضرت عیسی فرستاده شده نیست. ان شاء الله در این مورد صحبت میکنیم و تورات را هم تاریخش را وقتی بررسی کردیم گفتیم که 10 قرن تقریبا میان این تورات و تورات فعلی یا 12 قرن میان این تورات فعلی و توراتی که به دست حضرت موسی علیه السلام نوشته شده تفاوت است. این خب لفظی است، یعنی هم در لفظ، هم در معنای، هم در ترتیب، در همه چیز. ولی در قرآن کریم گروه های باطل مختلفی مثل روافض هستند که اینها دوست دارند که یعنی معانی قرآن کریم را آنگونه ای که هست به همین واسطه که شما میبینید همیشه تاکید میشه که سنت را شما محکم بگیرید، سنت صحیح پیامبر را محکم بگیرید و فهم سلف صالح را محکم بگیرید که اینها همان برداشت درست را از قرآن کریم دارند، اما برداشت های غلط و انحرافی اینها حقیقتا جزئی از تحریف در معنا هست، نه تحریف در لفظ. و این واضحه، قرآن کریم را کسی نمیتونه نکته هم آن را عوض بکنه، ولی در معنا خب به هر حال برداشت شیطانی و برداشتی که به هر حال اینها دارن آن به خودشان مربوط میشه، نه به اهل اسلام. تشکر جناب استاد فاتح گرامی. البته رسیدیم به پایان این برنامه، سری برنامه‌های بازسازی اندیشه که پیرامون 3 مورد از مثال‌های وقوع تحریف در تورات اشاره شد که اختلاف در تعداد اسفار، اختلاف در میان نسخه ها و اختلاف در معلوماتی که در میان اسفار وجود داره به اینا اشاره شد. البته بحث زیادات و اضافات ماند که انشاءالله در برنامه آینده همراه با صفات الله جل جلاله در تورات که در تورات تحریف شده، البته صفت جهل و خستگی و پشیمانی و اشک ریختن و امثال هم را به الله جل جلاله نسبت دادن که الله جل جلاله از این صفات مبرا و بیزار است. تا برنامه آینده و دیدار دیگر همه شما عزیزان و سروران را به پناه الله یکتای بی همتا می سپاریم
و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. جزاكم الله. بارک الله فیکم.